حس میکنم اصلا علاقه‌ای به این مسائل نداری. کاملا خنثی. آخه مگه میشه؟ این حسا هم دارم که اصلا به زینال علاقه نداری. یه بارم نگفتی که میخوای ببینیش. چی شده دخترم؟ اصلا پسندیدیش؟ نظرت دربارش چی بود؟ نه زندایی، اصلا اینطور که شما فکر میکنی نیست. من فقط به خاطر امیر خیلی نگرانم. اون با کلی امید از اینجا رفت، با کلی قول، با کلی قسمایی که براش خوردم. من خیلی به این خونه بدهکارم، بدهکار محبت. برای جبران و ادا کردن این بدهی به امیر قول الکی دادم، براش قسم دروغ خوردم. این قسم و قولا خیلی به دوش آدم سنگینی میکنن، ولی برای آرامش این خونه، برای امنیت این خونه، حاضرم هر باری رو به دوش بکشم. فقط نگرانه یه چیزم، امیر که برگرده از این ماجرا با خبر شه، من چطوری به سوالاتش جواب بدم؟ چطور باید آرومش کنم؟ با این فکر خیلی اذیت میشم. من خیلی نگرانشم. کی مرهم قصه‌اش میشه؟ کی براش توضیح میده؟ ولی باز فکر میکنم که طوفان میاد و تموم میشه. بعدش آرامشم میاد دیگه. بعدم ببین دخترم، ما اصلا نمیتونیم که بهش بگیم این تصمیم تو نبوده. باید فکر کنه که خواست خودت بوده با زینال ازدواج کنی. پدر مادرش هیچ نقشی نداشتن. وگرنه خودت فکر کن رباب، چه طوفانی به پا میشه اگه خبردار شه که ما شوهرت دادیم. هیچ وقت ما رو نمیبخشه. پایه های این خانواده میریزن. منم هیچ وقت نمیذارم همچین چیزی پیش بیاد. امکان نداره این اجازه رو بدم. تو باید به خاطر ما این بارو به دوش بکشی. لطفاً. حرفتون رو درک میکنم. شاید حق با شما زندایی. امیر از من متنفر میشه، ولی عشقش نسبت به خانوادش پابرجا میمونه. برای امنیت این خونه، برای آرامش این خونه، من نفرت امیر رو میپذیرم. شما نگران نباشید. कोई